از انس رضی الله عنه روایت است که گفت: من برای شما حدیث از پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم می گویم که بعد از من کسی آن را نخواهد گفت. از رسول الله صلی الله علیه و سلم شنیدم که فرمودند: از علامت قیامت این است که علم گم می شود و جهل و نادانی جایگزین آن می گردد. زنا پهن گردیده، زنها زیاد و مردها آنقدر کم می شوند که سرپرستی 50 زن را فقط یک مرد به عهده می گیرد.